در این قسمت از کژوال بخش 8 از سری داستان‌های ژنری 4 رو براتون تعریف میکنم. زمانی که میخواستم این ویدیو رو براتون ضبط کنم به این فکر میکردم که بهتره که این قسمت رو اسمشو بذارم بخش 7 و قسمت 2 یا همون بخش 8 و نهایتا به این نتیجه رسیدم که همون بخش 8 بذارمش بهتره، چون یه مقدار از اون چیزی که فکر میکردم میخوام بیشتر براتون بگم توی این قسمت. پس در ادامه این داستان با من همراه باشید. تا اینجا پیش رفتیم که وایولت متوجه حضور یه اژدهای سیاه رنگ خیلی بزرگ میشه پشت سرش که میاد اون فردی که داشته بهش حمله میکرده رو آتیش میزنه و یه مقدار با وایولت صحبت میکنن و جربست میکنن و در نهایت از وایولت میخواد که بیاد و سوارش بشه و اژدهای سیاه رنگ پاشو خم میکنه که وایولت بتونه راحت تر بیاد بالاتر، یعنی یه جورایی بهش داره تعظیم میکنه با اینکه هیچ کدوم از اژدهایان توی اون سرزمین اصلا این کار نمیکنن چون خودشون رو خیلی برتر از انسانها میدونن، اما این اژدهای سیاه داشت این کار میکرد واسه وایولت. توی قسمت امروز داستان از اینجا شروع میشه. زمانی که وایولت توی جایگاه قرار میگیره اژدهای سیاه خودش رو بهش معرفی میکنه، میگه اسم من ترنیناخ هست، اسم پدر و مادرش رو بهش میگه، اسم طایفش رو بهش میگه و یه جورایی بعد خودشون رو معرفی کنن که سوارش اونا رو بشناسه. به وایولت میگه که از اونجایی که میدونم زمانی که برسیم به میدان پرواز اسم کامل من یادت رفته، فعلا بیا منو ترین صدا بزن تا انقدر اسممو بهت یادآوری کنم تا یادت بمونه. و بعد شروع به پرواز میکنن. زمانی که ترین داشته به سمت بالا اوج میگرفته، وایولت نمیتونست خودش رو تو جایگاه نگه داره. چرا؟ چون هم دستش اونقدر قوی نبوده که بتونه محکم خودش رو بگیره و همچنین پاهاش اونقدر قوی نبوده که بتونه دور اژدها محکم خودش رو نگه داره. پس نمیتونه توی جایگاه خودش بمونه و لیز میخوره و به سمت دم اژدهاش میره و از اونجایی که اژدهایان زمانی که سوارشون رو سوار میکنن و به سمت میدان پرواز میرن باید یه سری حرکات نمایشی رو اجرا کنن، ترین به سمت چپ یهویی میچرخه و وایولت دیگه اصلا نمیتونسته خودش رو نگه داره و از روی دم ترین لیز میخوره و پرت میشه پایین. ترین میاد پایین و وایولت رو با چنگالهاش میگیره و زمانی که وایولت رو میگیره بهش میگه که داری آبروی جفتمون رو میبری، یکم سعی کن درست بشینی سر جات و تکون نخوری و اینا. و بعد اوج میگیره و وایولت رو پرت میکنه بالا و دوباره یه جوری میاد به سمت وایولت که وایولت دوباره توی جایگاه اژدهاش بشینه. بچه‌ها توی قسمت قبل راجع به ترین بهتون نگفته بودم. ترین همون بود که توی کلاس استاد کوری راجع بهش صحبت شده بود. اژدهایی بود که سیاه بود و 5 سال بود که حاضر نبود که پیوند بخواد برقرار کنه و حتی سواری رو انتخاب کنه و توی جنگ تایریش که بهتون گفتم رفته بوده که برادر وایولت رو نجات بده سوارش و اونجا میمیره ها. این همون اژدهاست و این بار تصمیم گرفته که بخواد پیوند بخوره. بعد از اینکه وایولت پشت ترین قرار میگیره، ترین واسه اینکه بتونه هم حرکات نمایشی رو انجام بده و هم وایولت دیگه از پشت سر نخوره و نیافته، یه سری نوارهای نامرئی رو دور تا دور وایولت میپیچونه، به دستش میپیچه، به پاش میپیچه که وایولت دیگه از سر جاش تکون نخوره و بعد به وایولت میگه که از اونجایی که باید یه سری از حرکات نمایشی رو تا برسیم به اون میدان پرواز انجام بدیم، سعی کن سر جات بشینی و من حواسم بهت هست، اصلا نگران نباش، نمیذارم بیفتی. و شروع میکنن به انجام حرکات نمایشی و بعد از اینکه حرکات نمایشی انجام میدن، ترین میگه فکر میکنم منظور خودمون رو رسوندیم و دیگه نزدیک به همون میدان پرواز بودن. به سمت میدان پرواز میرن و همونجا فرود میان و اون اژدهای طلایی رنگی هم بود، اونم کنارشون فرود میاد. زمانی که اونجا میرسن، ترین باز هم پاش رو دراز میکنه که وایولت بتونه خیلی راحت تر ازش بیاد پایین و زمانی که میاد پایین رو به اون اژدهای طلایی رنگ برمیگرده و بهش میگه که
خوشحالم که میبینمت، ولی بار بعدی که یکی واسه نجات جونت بهت میگه که الان فرار کن یا پرواز کن، سعی کن به حرفش گوش کنی. و اژدهای طلایی هم مثل ترین که توی ذهن وایلت باهاش صحبت میکرده، میاد توی ذهن وایلت و بهش میگه شاید هم من داشتم از تو مراقبت میکردم. وایلت یکم جا میخوره و به اون اژدهای طلایی رنگ میگه که به تا حالا کسی نگفته که نباید بجز سوارت با کسی صحبت کنی. این یکی از قانوناییه که اژدهایان باید حتما بهش پایبند باشن. یعنی اژدهایان حق ندارن با هیچ کس دیگه‌ای بجز سوارشون صحبت کنن و الان این اژدهای طلایی توی ذهن وایلت باش صحبت کرده. وایلت یکم به این فکر میکنه که حالا اگه بفهمن که مثلا این اژدهای طلایی باش صحبت کرده، ممکنه مثلا چه مجازاتی براش در نظر بگیرن. نه، اما خب به همون هشداری که صرفا به اژدهای میده بسنده میکنه و به سمت صفی میره که اونجا باید برن و اسم اژدهاشون رو بنویسن. توی اون دشت پرواز، توی اون میدان پرواز، مسلما ژنرال مرگرن و سورنگل هم اونجا هستن و وایلت متوجه میشه که مادرش خیلی به خود وایلت توجه نمیکنه و بیشتر به اون اژدهاش داره توجه میکنه، به اینکه چه اژدهای بزرگی و چه اژدهای تنومندی مثلا دختر منو انتخاب کرده. اما خب میدونین چجوریه؟ انقدر این آدم رو، یعنی انقدر وایلت رو خوب نمیدونه که الان بخواد 100% بپذیره که وایلت انتخاب این اژدها بوده. و زمانی که همه آدمایی که اونجا بودن ترین رو میبینن، همشون شوکه میشن و میگن وای ما باورمون نمیشه این اژدها اومده اینجا و الان پیوند خورده، چطور ممکنه این اژدها که نمیخواست پیوند بخوره. و وایلت زمانی که به اون کاتبی میرسه که اسمها رو ثبت میکرده، کاتب بهش میگه که من دیدمش، چقدر خوشگله، چقدر خوب که باهات پیوند خورده، این اژدها 5 ساله که با کسی نخواسته پیوند بخوره و یه اتفاق خیلی قشنگه برات. و به وایلت میگه که اسم اژدهات رو بهم بگو. وایلت میگه ترنیناخ و ترین بهش میگه که فکر میکنم باید روی تلفظ اسم من کار کنی چون که قشنگ تلفظ نمیکنی. همون لحظه که داشتن یه جورایی با هم دیگه جر و بحث میکردن این دوتا، اژدهای طلایی رنگ به وایلت اسم خودشو هم میگه و اسمش آندرنا اورن بوده و وایلت یه مقدار شوکه میشه و توی ذهنش با ترین صحبت میکنه و میگه وای ترین حالا چیکار کنم، آندرنا اسمش رو به من گفته. و ترین بهش میگه که اسم اونو هم بگو، به عنوان کسی که مثلا میخواد سوارش تو باشی. یعنی در واقع 2 تا اژدها وایلت رو انتخاب کردن و وایلت برمیگرده سمت اون کاتبی که داشته اسم مینوشته و میگه و آندرنا اورن و تقریبا همه متوجه میشن که 2 تا اژدها وایلت رو انتخاب کردن و یه جورایی همه خیلی شدیدی میشه و وای چی شده، چه اتفاقی، چرا باید 2 تا اژدها اینو انتخاب کنن و یه جورایی همه چیز آشوب میشه. بچه‌ها فکر می‌کنم اگه بخوام ادامه این قسمت رو اینجا براتون بگم ویدیو خیلی طولانی میشه و از اونجایی که صرفا میخواستم یه ادامه از قسمت قبل باشه فکر میکنم اینجا تمامش کنم. اما قسمت بعد خیلی قسمت هیجان انگیزیه، پس منتظر قسمت بعد باشید. خداحافظ.